جلسه‌ای که علمای بزرگ اهل سنت هم بودن، فرمودن که یعنی وقتی رفتن تو اون جلسه فرمودن اینجا بخوایم بحث و قیل و قال بکنیم فایده نداره. همه آقایون یه حدیث هر کی بخونه تبرکن، یه حدیث از پیغمبر که شیعه و سنی قبول داره که دیگه جای بحث و نزاع و اختلاف نیست. هر کی شروع کرد یه حدیث خوند، رسید به علامه امینی. علامه امینی فرمودن که شیعه و سنی نقل کردن حدیث متواتر مسلم از جهت سند و معتبر که پیغمبر فرمود من مات ولم یعرف امام زمانه مات میتة جاهلیه. اگر کسی بدون امام زمان بمیره به مرگ جاهلی مرده. آقایون این قبول داری؟ همه گفتن بله، اینو پیغمبر نقل کرده، ما تو کتبمون اومد. علامه امینی فرمودن من فقط یه سوال ازتون دارم، حالا که همه قبول دادید اگر کسی بدون امام باشه مرگش جاهلیه، علامه امینی سوال کرد که حضرت زهرا امامش کی بود؟ هم یه سوال، حضرت زهرا امامش کی بود؟ این رو گفت، سکوت گرفت جلسه رو، هیچ کسی نمیتونست هیچی بگه، چون اگه میگفتن امام نداشت معناش این که حضرت زهرا به مرگ جاهلی مرده. مرگ جاهلی یعنی مرگ کفر و نفاق، نعوذ بالله. اگر بگن امام داشت، خب امامش کی بود؟ غیر از امیرالمومنین. و اگه بگن امیرالمومنین بود، خب پس دیگه اثبات میشه دیگه امامت امیرالمومنین. پس شما چرا رفتید سراغ کسای دیگه؟ علامه امینی این سوال رو گفت، دیگه سکوت، هیچ کسی جرئت نکرد جواب، دیگه بلند شد رفت. واقع مطلب اینه کی شهیدش کرد؟ نقطه مقابل اونایی که از بین بردنش کیا بودن؟ تا آخر طرفدار کی بود؟ هر شب میرفت در خونه مهاجر و انصار، به نفع کی میرفت؟ به نفع امیرالمومنین میرفت دیگه. حق رو نشون داد. این بزرگوار اون انحرافی که ایجاد شده بود از امامت و می‌خواستن امامت رو حذفش کنن، نشون داد تو طول تاریخ که هر کی حق طلبه بفهمه که راه حق چیه، به سمت باطل نره. راه حق چیه؟ حق رو نشون داد، چراغ روشن کرد که کسی گم نشه.